من درد در رگانم، حسرت در استخوانم، چیزی نظیر آتش در جانم پیچید. سر تا سر وجود مرا گویی چیزی به هم فشرد، تا قطره‌ای به تفتگی خورشید جوشید از دو چشمم. از تلخی تمامی دریاها در اشک ناتوانی خود ساغری زدم. آنان به آفتاب شیفته بودند، زیرا که آفتاب تنها ترین حقیقتشان بود، احساس واقعیتشان بود. با نور و گرمیش مفهوم بیریای رفاقت بود، با تابناکیش مفهوم بی‌فریب صداقت بود. ای کاش می توانستند از آفتاب یاد بگیرند که بی‌دریغ باشند در دردها و شادیهاشان، حتی با نان خشکشان، و کارتهایشان را جز از برای قسمت کردن بیرون نیاورند. افسوس، آفتاب مفهوم بی‌دریغ عدالت بود و آنان به ابر شیفته بودند، و اکنون با آفتاب گونه‌ای این گونه آنان را دل فریفته بودند. ای کاش می توانستم خون رگان خود را من قطره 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 بگریم تا باورم کنند. ای کاش می توانستم، یک لحظه می توانستم، ای کاش بر شانه های خیش بنشانم این خلق بیشمار را، گرد حباب خاک بگردانم تا با دو چشم خیش ببینند که خورشیدشان کجاست و باورم کنند. ای کاش می توانستم.